با سلام خدمت دوستان عزیز. سنگ غریب به سنگی گفته می شود که در شعاع جایی که این سنگ قرار داره مشابهش وجود نداشته باشه و در طبیعت هم نوع و هم شکل اینم نباشه. الان ما در کنار یک سنگ غریب قرار داریم. شما اطراف این رو نگاه کنید، بافت محیطی و اطراف این سنگ تا شعاع چند کیلومتریش از جنس خاک هست. این خاک قرمز رنگی که خاک محیط این منطقه می باشد و این اطراف این سنگ را من به شما نشون میدم. تا شعاع چند کیلومتری سنگی وجود نداره، یا جایگاهی که این سنگ رو از اونجا آورده باشن ما نداریم. ببینید شما قشنگ این نوع سنگ های غریب در ابتدای دره های نامی، چون این دره هم به نام دره طلا مشهوره. نوع این سنگ رو شما ببینید کاملا این سنگی که اینجا قرار داره کاملا غریب هست و شاخص ورودی این دره نامی که دقیقا این حالا به جهت غروب آفتاب هست. این دیواره‌ای که به سمت پایین دست قرار گرفته و این هم محوطه پیرامونیش که اینجا یک گودی قرار داره. و نکته قابل توجه دیگه این سنگ ها، حالا یه سری چیزا رو ما نمیتونیم در این گونه فیلم ها بگیم، فقط میخواستم سنگ های غریبی که ما اشاره میکنیم به چی میگن سنگ غریب، به این نوع سنگ میگن سنگ غریب. حالا نکته قابل توجهش اطراف این سنگ تعداد بیشماری لونه موش هست. ببینید لونه های موش تا شعاع 50-60 متری شما نگاه کنید، تماما لونه موش هست. اینا همه لونه موش صحرایی. ببینید تمام اینجا تا همین حدود. اونم سنگ غریب در ابتدای این دره نامی به نام دره طلا. اینم خواستم مستند کنم در رابطه با سنگ های غریب که دوستان و پژوهشگران بدونن که این سنگ ها در کجا میاد و چرا بهش میگن غریب. به خاطر اینکه از اون محیط نیست، از جای دیگری یا آورده شده یا در بعضی از تمدن ها اینها رو با استفاده از علمی که داشتن به صورت سنگ می ساختن. حالا اینم توضیحاتی بود که خواستم از این محیط بگم. حالا خیلی چیزا رو ما نمیتونیم اینجا توضیح بدیم. اینم برای آگاهی دوستان عزیز که هر سنگی رو سنگ غریب ندونم. ببینید چقدر لونه ما موش اینجا هست و شعاع 50-60 متریش و نوع قرارگیریشو ببینید به چه زیبایی در یک جایی که نشست هم ما داریم توی محیط. شما نگاه کنید اون قسمت به صورت یو شکل، حالا بین اون دوتا تپه‌ای که حالا تپه طبیعیه ولی اون قسمت توی دقیقاً نشست اون قسمت این سنگ رو قرار دادن و شاخص ورودی این دره نامی هست. این هم باشد به یادگار. خدا یار و نگهدار همگی عزیزان محترم.